سلام دوستان، وقتتون بخیر. دکتر خسروپور هستم. رسیدیم به جلسه دیگه ای از رفع چالش‌های بیوشیمی و سلول مولکولی. یکی از مهمترین بخش‌های سلول مولکولی بخش تنظیم بیان ژنه. بارها مشاهده شده که داوطلبان ارشد و دکترا رسما این بخش رو کنار میذارن، یعنی یک چالش براشون محسوب میشه. قصد داریم طی چند جلسه این بخش رو کامل براتون از صفر توضیح بدیم که قشنگ درک کنید و رفع چالش کنیم. این قول رو بهتون میدم پس از اتمام جلسات به راحتی به تمام تست‌های مربوطه بتونید پاسخ بدید. یه مقدمه اول در مورد تنظیم بیان ژن خدمتتون عرض کنم. از چه مراحلی تشکیل شده؟ مثال ما اینجا چیه؟ یک ژن کد کننده پروتئینه. تنظیم بیان یک ژن کد کننده پروتئین در این چارت مشخصه. اگر دقت کنید مهمترین بخش چیه؟ خود رونویسی. مرحله اول رونویسیه. مهمترین بخش تنظیم بیان ژن پس چی هستش؟ رونویسیه. مرحله بعدی میزان تجزیه mRNAمون. اون mRNA ما در محیط سلولی چقدر پایداره؟ سرعت تجزیهش چقدر بالاست؟ مرحله بعدی mRNA ترنسلیشن یا ترجمه mRNA به پروتئین مربوطه. و مرحله آخر هم میزان تجزیه اون پروتئین. دقت کردید؟ تنظیم بیان ژن از رونویسی شروع شد تا تجزیه پروتئین مربوطه. همه اینها رو با هم میگیم تنظیم بیان یک ژن کد کننده پروتئین. ما این وسط‌ها مراحل فرعی هم داریم که تو این چارت قرار ندادیم براتون. مثلا پردازش mRNA، مثلا تغییرات پس از ترجمه یا تغییر در حین ترجمه، اینا هم تاثیرگذار هستن ولی در این چارت دیگه قرار نگرفتن. گفتیم که مهمترین مرحله تنظیم بیان یک ژن چی هستش؟ بخش رونویسیه. حالا کدوم مرحله از رونویسی بیشتر استفاده میشه برای تنظیم بیان یک ژن؟ بخش شروع، مرحله شروع اینیشیشن و مرحله الانگیشن یا طویل سازی. اما در باکتری ها بیشترین تنظیم در مرحله شروع اتفاق میفته. یعنی چی؟ با یک مثال توضیح بدیم. میدونیم که باکتری ها علاقه دارن تا کربن های مورد نیاز خودشون رو از گلوکوز تامین کنن. پس مادامی که گلوکوز در محیط وجود داشته باشه، باکتری سراغ سایر کربوهیدرات ها نمیره که هیچ، حتی آنزیم های متابولیزه کننده اون کربوهیدرات ها رو هم بیان نمیکنه، مثلا لاکتوز. اما زمانی که گلوکوز در محیط وجود نداشته باشه، مجبور سراغ سایر کربوهیدرات ها به خصوص لاکتوز بره. پس زمانی که گلوکوز در محیط نباشه اما لاکتوز وجود داشته باشه، باکتری ما که اینجا مثال ما ایکولای هستش مجبوره تا آنزیم متابولیزه کننده لاکتوز یعنی بتا گالاکتوزیداز رو فعال کنه. متابولیسم لاکتوز شامل چند ژن هستش. بتا گالاکتوزیداز برای تجزیه لاکتوز و تولید آلولاکتوز که در ادامه عرض می‌کنیم. پرمئاز برای ورود لاکتوز به داخل سلول و تیوگالاکتوزید ترانس استیلاز برای تغییر و دفع گالاکتوزیدهای سمی. ژاکوب و مونوت مکانیزمی رو استنباط کردن که اساس درک ما از تنظیم رونویسی به خصوص در پروکاریوتاست. گفتن چی؟ گفتن آقا این سه تا ژن یه دونه پروموتر دارن، یعنی یک اپرون هستن. تو تعریف باید بگیم که ژن‌های یک اپرون آنزیم‌ها یا پروتئین‌هایی رو کد می‌کنه که در یک مسیر متابولیک خاص قرار دارن، یا پروتئین‌هایی رو کد می‌کنه که با هم بعداً یک کمپلکس پروتئینی بزرگتر ایجاد می‌کنن. چون یه دونه پروموتر دارن پس به صورت تعاونی با هم تنظیم میشن، یعنی با یک شدت یکسان فعال میشن یا مهار میشن. اینجوری نیست که مثلا بگیم در این شکل مثلا ژن Z فعال شده، ژن مثلا A مهار شده. نه، یا با هم فعال میشن یا با هم مهار میشن. مطالعات بعدی مشخص کرد که دو مکان مجزا هم برای تنظیم اپرون لک وجود داره. اپرون چی؟ تجزیه کننده لاکتوز یا همون اپرون لک. یکی ناحیه او هستش یا اپراتور
که در مجاورت ناحیه شروعه، در مجاورت پروموتر ما قرار داره. یکی هم ناحیه تحت عنوان آی یا ژن آی. ژن آی از نظر فیزیکی با اپرون ما مرتبط نیست، مثلا مال یه جای دیگه است، شاید هزاران باز مثلا اونورتر باشه، فاصله زیاد و قابل توجهی ممکنه با ژن‌های مربوط به اپرون ما داشته باشه. اما پروتئینی رو کد میکنه به نام رپرسور که این رپرسور میاد به ناحیه اپراتور یا همون ناحیه او متصل میشه و رونویسی از اپرون لک رو تنظیم میکنه. زمانی که لاکتوز در محیط نیست، رپرسور لک، همین پروتئینی خدمتون عرض کردم، به اپراتور متصل میشه، رونویسی از اپرون لک مهار میشه، یعنی اجازه اتصال آرنا پلیمراز به پروموتر داده نمیشه. به این میگیم چی؟ میگیم تنظیم منفی، مکانیسم تنظیم منفی در مورد چی؟ در مورد اپرون لک. کلا این رو بدونید، تنظیم منفی در پروکاریوت ها بسیار شایعه. اما زمانی که لاکتوز در محیط وجود داشته باشه و گلوکوز نباشه، لاکتوز ما توسط فعالیت بتا گالاکتوزیدازی که از قبل در محیط مقدار کمی وجود داره تجزیه میشه و همچنین تبدیل میشه به آلولاکتوز. آلولاکتوز به پروتئین رپرسور ما وصل میشه و این پروتئین دیگه قادر نیست به ناحیه اپراتور متصل بشه. در نتیجه رونویسی از اپرون لک شروع میشه. پس در انتها میخوام این جمله رو خدمتتون عرض کنم: رپرسور ما یا سرکوبگر ما به تنهایی تمایل بسیار بالایی برای اتصال به ناحیه اپراتور داره و اتصال لیگاند یا همون آلولاکتوز سبب کاهش تمایل اون به اپراتور میشه. در نتیجه سرکوبگر ما یا همون رپرسور ما از اپراتور جدا میشه و رونویسی شروع میشه. این مکانیزم رو بهش میگن القا و لیگاند رو بهش میگن القا کننده. پس دقت کردید چی گفتم؟ گفتم در پروکاریوتا تنظیم منفی شایع‌تر هستش. یعنی آقا یک اپرون مهاره مگر اینکه نیاز بشه. اپرون لاکتوز مثال ما بود. اپرون لاکتوز در حالت عادی تا زمانی که گلوکوز وجود داره مهاره، بیان نمیشه و رپرسور میره به اپراتور متصل میشه. اما زمانی که گلوکوز نباشه و لاکتوز وجود داشته باشه، لاکتوز با فعالیت بتا گالاکتوزیداز به آلولاکتوز تبدیل میشه. آلولاکتوز به عنوان القا کننده به رپرسور یا همون سرکوبگر ما وصل میشه و سرکوبگر دیگه تمایلی برای اتصال به ناحیه اپراتور نداره. آرنا پلیمراز به پروموتر متصل میشه و بیان ژن‌های مربوطه صورت میگیره. خب برای این جلسه کافیه. امیدوارم استفاده کرده باشید. لطفاً با لایک و کامنت و سابسکرایب از ما حمایت کنید. هر سوالی داشتید بپرسید تو کامنت ها، مطمئن باشید که پاسخ میدم. دوستان لایک های شما به ما انرژی میده و برای ادامه فعالیت واقعاً به لایک های شما نیاز داریم تا یوتیوب کانال ما رو به رسمیت بشناسه و به سایر